این موتور قرار نبود سرنوشتش این باشه. موتور تازه تعمیره و اصلا ما پوسته عقب موتور ترک داشت، روی کار پوسته‌شو باز کردیم و دیدیم میخواستیم پوسته رو تعویض کنیم، ولی دیدیم که اویل پمپش این بلا سرش اومده. با اینکه موتور تازه تعمیره ولی اویل پمپ احتمالاً عوض نکردن. بوش میلش یه بوش برنجی اینجا داره در رفته بوده و اومده دنده رو خراب کرده. روغن خوب به موتور نرسیده، خود اویل پمپ هم که این بلا سرش اومده. میل سوپاپ خراب کرده تا اینجای کار. اسپکا خرابه، قلتگای اسپکا خرابه، میل سوپاپ هم خراب کرده متاسفانه. و اینه که وقتی موتور باز میکنیم ما، مخصوصا این اویل پمپ هایی که دسترسی بهشون سخته، کلی پوسته گیربکس باید باز شه، پوسته باز شه تا برسی به اویل پمپ. به خاطر اینه که همیشه هر وقت موتور تعمیر میکنیم با اینکه اویل پمپ سالم هم باشه تعویضش میکنیم، چون ممکنه عمرشو کرده باشه و دیگه ببندید 2-3 ماه مثل این موتور کار کنه و این بلا سرش بیاد. حالا تیکه تیکه باز کنیم ببینیم دیگه چه خرابیایی به وجود اومده. اون سوال ویدیو قبلی هم که تفاوت خرابی رنگ و پیستونه، اونم سرسیلنده که برداشتم یه مقدار راجبش توضیح میدم. دوستان خیلی درست گفته بودن، حالا توی کامل نمیشد علتاش و دلیلاش بگیم، کامل اونم توضیح میدم که تفاوتشون چیه، که موتور رنگ تموم کرده باشه یا بوش گشاد باشه چه فرقی با هم دیگه میکنه. یکی از دلایلی که یاتاقان نزده با همچین اویل پمپی این موتور، این سوپاپای ریتارد این موتور با روغن کار میکنه و وقتی که استفاده میکنی ریتاردو روغن مصرف میشه و خوشبختانه یا متاسفانه سوپاپ عمل نمیکرده، ریتارد کار نمیکرده، راننده نمیتونسته ریتارد بکشه تو سرازیریا. اینکه مانیتورش هم خراب بوده، اصلا راننده فشار رو نمیدیده که بخواد ببینه افت فشار داره موتور یا نه. این دوتا مسئله‌ای که هست و شانس آوردن که ریتارداش کار نمیکرده. اولین ریتارد میکشید، اولین سرویس این سوپاپا با ریتارد روی سوپاپ دوده برای ریتارده و وقتی که درگیر میشه روغن میاد پشتش و روغن هم مصرف میکنه، چون هر بار گاز میدی ول میکنی گازو، یه مقدار روغن استفاده میکنه، باعث میشه که فشار بیفته. حالا حتی موتور سالم هم فشار رو میندازه، چه برسه به این موتور که مشکل داشته. خب سرسیلند رو برداشتیم و یه خانش اینجا همطور که میبینی حالا گرفتگی داره و یا این که اصلا رنگ شکسته، یکی از این دو موضوعه. فکر میکنم گرفته ضعیف، این ورم مشخصه یه مقدار گرفته. حالا تفاوت اگه اینجا ببینی، این خانه یک عملا رنگش کار نمیکرده، دوده از خانه یک عبور کرده رفته پایین، ببینی اینا بالاتر مونده، کمپرس داشته میزده پایین، احتمالاً چون روغن نرسیده خوب به پیستون رنگ دچار مشکل شده، گرفته. حالا درش میاریم پیستون رو ببینیم داستان چیه. اون سوالی هم که پرسیده بودم، ببینین وقتی که بوش گشاد میشه همیشه این زیر لبه خانه یک گشاد میشه، یعنی شما اگه 2 سانت پایینتر ساعت بزنین میبینین سر اندازه است، اینجا ممکنه 10 صدم گشاد کرده باشه. وقتی که بوش خرابه و رنگ سالمه، رنگ میاد بالاترین نقطه، اینجا چون گشاد کرده، به عنوان مثال مثلا 7-8 صدم گشاد شده بوش، اینجا کمپرس عبور میکنه ازش و میره داخل موتور و موتور بخار داره، ممکنه روغن رو از لوله بخار، اگه موتور از این موتورایی باشه که لوله بخارش پایین باشه و روی در بالاش نباشه، باعث میشه که حتی روغن رو از لوله بخار بزنه بیرون، از سوپر روغن بزنه چون کمپرس داخل موتور زیاد شده. ولی وقتی که از اینجا به بعد که میره پایین پیستون، اگه رنگ سالم باشه، رنگ قراره از اینجا به بعد که میره پایین روغن روی سیلندر رو هول بده ببره پایین و وقتی رنگ سالمه، خب این از اینجا به بعد بوش هم سالمه، این وظیفه رو خوب انجام میده و باعث میشه که نذاره روغن بیاد سر پیستون بسوزه و ماشین دود کنه و روغن سوزی داشته باشه. این دوتا فرقی هست بین رنگ سالم و رنگ خراب باشه یا بوش خراب باشه. این دوتا البته که هم بیشتر اوقات خب وقتی بوش خراب شده به اون حد رسیده رنگ هم خرابه، ولی خب بعضی وقتا پیش میاد که موتور باز کردن
بوشا خراب بوده، فقط رنگ رو عوض کردن. اینجوری میشه تشخیص داد که کدوم یکیشون مشکل داره. اینم از این. تا اینجای ویدیو اومدی ما رو دنبال کنین و کامنت و نظرتون رو بذارین، ممنون میشم. لایک هم که فراموش میکنین دیگه، من بگم نگم فرقی نمیکنه، مثل اینکه تعداد کامنت ها بعضی وقتا از لایک های ویدیوهای ما بالاتر میره. بریم ادامهش رو باز کنیم ببینیم وضعیت میلنگ چطوره. یاتاقانا با این وضعیتی که میبینم احتمالاً اونام آسیب جدی دیده. اینم وضعیت یاتاقان ثابت که میبینین دیگه امروز فردا بوده یاتاقان بزنه. بقیهشون زیاد بد نیست، یک دو تاش خط داره و اون پیستونی هم که کمپرس رد کرده بود رنگ شکسته بود، احتمالاً پیستون جارنگ گشاد کرده بوده و چون عوض نکردن سری قبلی این بلا سرش اومده. یه ویدیو دارم راجع به تشخیص پیستون سالم و خراب که چطور تشخیص بدیم پیستون سالمن یا خرابن. این جارنگ رو باید نگاه کنین، اونو ببینین حتما اگه ندیدین. و اینم مشکلی که این خانه داشت و میلنگم به شدت خط داره. همین خانه آخری که بغل یاتاقانی هم روی همین میخوره. حالا باید تراشکاری بفرستیم ببینیم جواب میده این میلنگو با این وضعیت یاتاقانا یا نه. ممنون از نگاهتون، تا اینجای ویدیو نگاه کردین و ممنون که ما رو دنبال میکنین. موفق باشین.